شبنم گفتند فرود آی ز اوج مه و پرویز، گفتند فرود آی ز اوج مه و پرویز، بر خود زن و با بحر پرآشوب بیامیز، با موج در آویز نقشی دیگر انگیز، تابنده گوهر خیز، تابنده گوهر خیز. من عیشی هماغوشه دریا نخریدم، آن بادکی از خویش رباید نچشیدم، از خود نرمیدم زآفاق بریدم، بر لاله چکیدم، بر لاله چکیدم. گل گفت که هنگامه مرغانی سحر چیست، این انجمن آراسته بالای شجر چیست، این زیر و زبر چیست، پایان نظر چیست، خاری گلی تر چیست، خاری گلی تر چیست. تو کیستی و من کیم، این صحبتی ما چیست، تو کیستی و من کیم، این صحبتی ما چیست، بر شاخی من این طایرکی نغمه سرا چیست، مقصودی نوا چیست، مطلوبی صبا چیست، این کهنه سرا چیست.
گفتم که چمن رزم حیاتی همه جاییست، بزمیست که شیرازه او ذوق جداییست، دم گرم نواییست، جان چهره کشاییست، این راز خداییست، این راز خداییست. من از فلک افتاده، تو از خاک دمیدی. من از فلک افتاده، تو از خاک دمیدی. از ذوقی نموده است دمیدی که چکیدی. در شاخ تپیدی، صد پرده دریدی، بر خویش رسیدی، بر خویش رسیدی. نم در رگی ایام زی اشک سحر ماست. این زیر و زبر چیست؟ فریبی نظر ماست. انجم ببر ماست، لختی جگر ماست، نوری بصر ماست، نوری بصر ماست. در پیرهنی شاهدی گل سوزنی خار است، خار است ولیکن زینت ایمانی نگار است. از عشق نزار است در پهلوی یار است، این هم زی بهار است. بر
و دل از صحبتی دیرین بی پرداز با لاله خورشیدی جهان تاب نظر باز با اهل نظر ساز چون من به فلک تاز داری سری پرواز داری سری پرواز داری سری پرواز